بود اینجا از پاکستان که جور شد اینجا پیش از جوری پاکستان آمد بالکل یک 20 سال پیش آمد. خب پدر شما چند سال عمرش بوده که آمده؟ رضا بود 10 سال بود. بعد از او کاکایش برادری بابیش پدری ما کاکا میگن که کاکای خود آمده بود اینجا کاکایش اینجا آمده بس اینجا عزیزی یک کدام خانم عروسی کرد بس از بچه پیدا شد بس او یک دختری خود دا پدری ما را داد. فهمیدی نالی شما؟ پدر شما که وفات کرده چند سال پیش بوده؟ یک 20 سال که شد. 20 سال عمرش چند بوده در وقت وفات کرده؟ میبی اگزکت عمر خود معلوم نیست یک 80 سال. 80 سال. اقبال لالا امی در گلگیت لیبارتری نبود اول لیبارتری شما تیار کردن؟ امی لیبارتری که حال شما ششتین؟ امی بنیادی لیبارتری از ما یک دیتر مردم از را یک خاصیت داره نه؟ هر جایی که مورم کارهای خوب را مردم از را نه؟ خو برای از ما بسیار قابل افتخاره که در گلگیت هم یک اهم کار لیبارتری را نه؟ این را شما کردین و آلی هم گو دیگه هست یا توال شما تاناین؟ دیگر لیبارتری ها جور شده آلی هست؟ آلی یک لیبارتری در جوتیال دیروز که ما میرفتم که شما اینا بودن دیگه از بالا طرف پایان می آمدید. گفت که عامیر گفت دکتر صاحب تیر شده. ما تیر شدم چرا که ما اونجا بس دیر شده بودیم برای کاری خود باز دیگه شما را میخواستم که ما پایان شوم از گاڑی شما را ملاقات کنم. خانه آباد اصل اینمی خاصیتی از راه هر جای نه یک دیگه خو مینگرنا خوش میشه یک دیگه خو احترام منه بس امی اولادها که سالی خدمت و خدمت مثلا اولاد شما شاید حاضرگی یاد ندارن یک شما یاد داره یاد داره ما سه دا اولاد دارم ما ماشاءالله سه بچه است خو ماشاءالله دختر است ماشاءالله کلش حاضرگیه خو طور که ما که شما گپ نزنم خو رقم گپ نزنم خو ما گپ بزن و علیکم السلام الا توستم بنک اکاونت سنترال امات ها مت ریسیو نه بولون ټګه به واتس اپ کې ګټه میسج